بذارین بیاد بچه ها، بذارین هر کدوم بخوام بیان بذارین بیاد. سلام علیکم. سلام علیکم. ماشاءالله. بیاین. من محمدی عجون شدم. پس باید بیاین هر کدوم یه بوس به من بدین. منم محمد جواد موزیدار خانم. ایشون خانم یا آقاست؟ خانم. چشم. یه چفیه به این دختر خانم بده. سلام. یه چفیه به منم. احوال شما؟ اسمتون چیه؟ زهرا. ماشاءالله زهرا خانم گل. بفرمایید. زنده باشید. ماشاءالله. قهرمان بود. بله میدونم. بله بابای شما قهرمان. ها. کی داییتون؟ خیلی خوب. 2 انگشتر بدید که دن اویزی بریم. دایلار بدید. من چون دعا خونده بیفته. بورو ناجان بهشون بدید. به این دعا و خودم دا و خودم دا. ماشاءالله. خدا انشالله حفظه. بچه رو مواظب. سر بچه رو بید. جانم چیکار کنم؟ به کی بدم؟ این خانم همین یه فرزند رو از شهید داریم. اسمشون چیه؟ اسمتون چیه خانم؟ نه حنانه. خیلی خوب. موفق الاسان. بدید آقا. حنانه خانم هیچی من شعر okuyorum abi. Şehir okusun. Okusun evi yok diyor. Okulandırayım biraz. Gel buraya, gel bir yakına gel. نوشتی مشقاتی. ماشاءالله. خانم کوثر بیا ببینم. بیا. احوال شما. نمیخواد بره. خودم میشینی. بازی هم میکنی؟ چی بازی میکنی؟ ماشین بازی. ماشاءالله. اشهد ان محمد رسول الله.